چطور بچه دور بر شما اومدیم با فرست ایمپرشن انیمه یور نیم، انیمه ای که خیلی جالبه. یعنی چون من این سری انیمه رو پشت سر هم دیدم ممکنه بهشون اشاره کنم. الان مثلا سایلنت وایس رو می‌خواستم بگم که چطور در رابطه با کامیونیکیت کردن و اینه که چطور از دید یک نفر دیگه هم ببینیم و توجه کنیم به این مسئله. از یه طرف یور نیم هم اینطوریه که چطور چی میگن تو کفش یک نفر دیگه قدم بذاریم، تو کفششو بپوشیم و راه بریم. و کانسپتی که داره اصلا کلا خیلی باحال. یعنی من به خاطر اینکه پشت سر هم 5 6 تا اثر مختلف ویدرینگ ویفیو، سوزومه، سایلنت وایس، راید یور ویو و یه سری چیزا اینطوری داشتم میدیدم، اینطوری بودم که یور نیم من بذار ببینیم. مثلا 15 دقیقه اول بذار من نگرفت، اینطوری بودم که خب ببینیم این چیکار میکنه. ولی تا شروع کرد اینطوری بودم که ای یو actually this is cool. این فراتر از یک چیز عاشقانه یا رابطه رفت، چطور یک پرسپکتیو متفاوت داشتن تو اون لول. یعنی مثلا تو به عنوان یک چه دونم جنس مرد تو بدن زن قرار میگیری و چیکار میکنی و چطور به عنوان یک زن تو بدن مرد قرار میگیری و چیکار میکنی که یه حالت کمدی درست میکنه، عجیب و غریب میکنه. دوست داری بیشتر مثلا اینطوری که از این یه سریال کامل میشه در مورد فقط کمدی و اصلا کارهایی که اینا میکنن با یه پیسینگ نسبتا سریع جلو میره ولی اونقدر که باید و شاید کافی رو نشون میده. اصلا اثر خوبیه، اینطوری نیستش که من هنوز بگم شاهکار فوق‌العاده. اصلا یه سری جا که اذیت هم میکرد منو. یه سری چیزای ریزی داره که حالا نمیخوام بگم چیه، درگیر یک سری بحث‌های اوت اف کانتکست بشیم یا بزنیم آفرود در اصل اوت اف کانتکست نه بزنیم آفرود. نمیخوام بگم دقیقاً با چیا کرم داشتم، شاید بعدن، ولی تو اون فرست ایمپرشن خودم میتونم بگم این فوق‌العاده است، خیلی خوبه. خب ولی مثلا چه میدونم شاهکار و این حرفا رو دیگه بستگی داره دیگه، بستگی به تجربه هر کسی داره. من خیلی دوست داشتم، من لذت بردم، ولی تو نبود که بگم شاهکار یا اینطوری باشه که بگم او من اشکم در اومد در نتیجه شاهکار. like what. اصلا این بحثا رو کلا بذاریم کنار. پس میگم اول داشتم این فرمولی که خسته میشدم، اینطوری بودم که اوکی امیدوارم تکراری نباشه، مثل قضیه تاکسی درایور نشه. مثلا من فیلم‌های مختلفی که دیدم توی تمام این سالها و کامل اون فرمول رو درک کرده بودم دیگه باعث میشد خسته بشم. مثلا دیگه اینطوری بودم که اوکی من میفهمم تاکسی درایور که دیگه اون واسه شاهکاره، خب ولی مثلا نیاز بود که بعداً ببینم یه فاصله بدم ببینم. حس می‌کنم شاید اتفاقا بهتر بود که این اثر رو پشت سرم تجربه نکنم، هرچند که تجربه‌ام خراب نکرد، حتی تاثیرپذیری اون تجربه رو کم نشد. مثلا اینطوری بودم که میدونی یه ذره کاش بینش یه چیز دیگه هم ببینم، منتها تو فاز افتاده بود که این انیمه رو ببینم دیگه. بعد این اثر یهو با قضیه تناسخ رفت جلو، واسم جالب شد ببینم آقا چطور این دو تا رو با هم وصل میکنه، اصلا با قضیه تناسخ چیکار میکنه. الان خودش قرار عاشق خودشه، تفاوت رفتارها، جنسیت‌ها، نسبت بدن، همه چی، اون being normal missing something تو بدن یک نفر دیگه قرار گرفتن که گفتم دیگه در جا چندین تا المان مختلف رو تو خودش اضافه میکنه که اون دنبال کردن اصلا خیلی راحت میشه و حال میده. اصلا اولش حال میده ببینید چه غلطی با هم میکنن. میگم حتی به صورت کمدیک، مثلا پسر میگه آقا تو جسم من میای لهجه نگیری یا که خب یا چطور جای خالی همو تو زندگی هم پر میکنن. اون بحث این که یک انسان کامل نیاز هم به اون انرژی فمینین هم ماسکولین داره، محافظت میکنن از هم توی روابط یا هر آنچه که هست تو چیزهای مختلف و تاثیر میذارن رو هم کلا. و حتی اینو جایی مثلا واسه من جالب شد که اگه اشتباه نکنم خب این تناسخ که میشه انگار تو یه بار دیگه اثر میفهمی چی به چیه، یه اوپنینگ دیگه میزنه که اونم خودش جای خودش بامزه و جالبه. اگه هم چیزی کلا انیمه نداشت، صرفا میدونستم رمان یا مانگا داره، هم باز احتمالاً سراغش میرفت. یعنی اون پرمیسی که داره خیلی خوبه، حال میکنم باهاش. دوست داشتم ببینم چقدر روی این قضیه انسان کامل و انرژی فمینین و ماسکولین کنار هم دست میذاره یا مسائلی که یانگ تر کرده. ولی خب اینطوری بودم که اوکی این قرار نیست تا با فلسفه‌های کشور دیگه جلو بره یا مثلا فلسفه یانگو تر کنه. اونقدر انتظار نداشتم، صرفا مثلا سورپرایز نمیشدم اگه همچین چیزی هم بود. میگم دیگه پیسینگ اوکی بود، حس میکردم خیلی چیزا میتونست جزئیات بیشتری داشته باشه. احتمال تو اون مانگا رمان بیشتر روی اینا سوار شده، نه اینکه توی این انیمه حذف شده ولی خب سریع رد میشه یه سری چیزا. مثلا اون تایمی که اینا دارن میگذرونن تو بدن هم تون هم میگم چیکار کن چیکار نکن، یه سری اتفاقا رو نشون میده، رد اون حسا رو در میاره، اون قدری که کافی باشه. ولی بعد این قضیه یانگو اینا رو چرا گفتم الان شد بگی خب هیچ ربطی نداره دیگه، که واقعا هیچ ربطی نداره. من اشتباه فهمیده بودم، یعنی یه تغییر مسیر داد واسم. یهو اینطور بودم که ایو what the fuck is going on at this point. دقیقه 55 اینا دیگه فهمیدم اوکی آها فاک اصلا این اینطوری نیستش که الان هی بخواد عوض کنه، از تناسخ داره میره تو این، از تناسخ داره میره تو اون فلان بیسار. و اینطوری بودم که آقا حدس و اینا رو بیخیال. اکچولی واسم دوباره جذاب شد، یعنی این واسم جالب بود که مثلا اثر که شروع شده اینطوری بودم که مه چی میشه، بعد یهو اینطوری بودم که لیتس گو، بعد انگار به نظر سویچ کرد، بعد دوباره اینطوری بودم که لیتس گو بریم تو دنیای مردگان، بریم برگردیم این کارو بکنیم اون کارو بکنیم. fucking absolutely love the plot. یعنی پلاتو که خیلی دوست داشتم، کلا قضیه
موسوبی رویا اسمی که تکرار میکنم و با خودم سعی میکنم فراموش نکنم، فراموشی. حتی اون شکلی که عشق اینجا داره به تصویر کشیده میشه هم یک چیز عجیب و غریبی داره که اینا هی همو فراموش میکنن، همو دوست دارن ولی فراموش میکنن. بعد اصلا یعنی یه جوری که ژاپنیا میان با یه کانسپت، یه تک کلمه موسوبی، کوموربی، چه بدونم چیزهای مختلفو برمیدارن و دیگه داستانی ازش روایت میکنن که اصلا نمیدونم با چجوری این کارو میکنی. واقعا قادر به تعریفش نیستم. اصلا با چجوری میتونی میگم همین کلمه کوموربی، فیلم پرفکت دیز برداشته یه کلمه کوموربی میشه اون لحظه که مثلا خورشید داره بین درخت‌ها نور میزنه یا اون نوری که از بین درخت‌ها شاخ و برگا داره میزنه و سایه‌ها و مثلا اون شاخ و برگا که رو هم قرار میگیره. تو اون اومدی یه فیلم شیردی اصلا چجوری میتونی وای برخلاف سایلنت وایس اینجا اندینگش یه مقدار مثلا چیز بود، بد نبود، هپی اندینگ مثلا چرت و پرتی نبود. بیشتر اینطوری بودم که اگه هپی اندینگ نداشته باشه اوکیه کاملا، خب هیچ چیز رو از دست نمیده، شاید حتی بهتر بشه. اوکی بود که اینا همدیگه رو یادشون نمیاد ولی در نهایت چون یه حسی به هم داشتن، به هم کانکت شدن، به هم وصل شدن و این حرفا، با تمام چیزا که بازی میکنه کلا من دوست داشتم. اوکی ولی میگم مثلا اندینگش چیزا اینطوری بودم که نمیدونم اون ایمپکت، اون تاثیر واسه من نداشت. و بازم میگم بد نبود، صرفا اینطوری بودم که اگه هپی اندینگ نداشته باشه اوکیه کاملا. ولی خب در هر صورت اینا آخرش به هم میرسن و آقا اسمت چیه و عاشق هم میشن. و شاید حتی اشتباه بکنم یعنی این چیزی که من میگم اتفاقا تاثیرش یا اون هدفی که اثر داره رو کلا خراب کنه، یعنی تاثیر بیشتری بذاره نسبت به تلاشی که داره میکنه و مثلا آخرش هم به دختر نمیرسه این حرفا، ولی اون کاری که اثر میخواد بکنه رو کاملا زیر سوال ببره یا مسیری که طی شده. دوست داشتنی بود، اوکی بود، لذت بردم ازش. این که اوورریتد و یه ویدیو 30-40 دقیقه‌ای بخوام ببینم که چرا من از یور نیم متنفرم، نه اینکه بدم میاد، متنفرم، نمیدونم فعلا من نمیخوام درگیرش بشم، هرچند بعدن قطعا همون ویدیو رو خواهم نگاه کرد یا هر صحبت‌های دیگه‌ای که هست. فعلا توی این تجربه اولی که از این اثر من داشتم کاملا تجربه اوکی بود. یارو یه داستانی داره، اومده اینو یه جوری داره روایت میکنه، با یه ایده‌ای داره بازی میکنه، همین موسوی رو برداشته، بعد تناسخ و سفر در زمان و چه بدونم یه جا یه کار ریزی میکنی برمیگرده به خودت 3 سال بعد یهو یادت میاد میری توی بدن دیگه، اصلا یه چیزایی میشه که اینطوری آقا اوکی همه اینو باحاله، من نگاه میکنم و ازش لذت میبرم. این انیمه واسه من اونطوری نبود که بخواد مثل اگر فرست ایمپرشن سایلنت وایس زودتر از این داده باشم، اینطوری نبود که وای خفقان، وای عشق، وای دارم دیوانه میشم، منفجر شدم از گریه و غمی که در این اثر بود. کلا یه استوری تلینگ باحالی داشت که دوست داشتم دنبالش کردم. اون حسش اوکی بود، صرفا توی اون لولی که دیوستیتینگ بود، او مای گاد اونطوری واسه من نه. و اینا بگم من اینطوری نیستم که بگم وای من سنگ دلم، وای من با اون چیزی که تجربهش رو نداشتم احساسی نمیشم. کلیپ پرنده به جلو من بذاری که مثلا خوش مردن میزنه رندوم گریم میگیره مثلا اینجوریه که نمیدونم چرا حس کردم نیاز هم چیزی رو بگم. همین چیز دیگه ای نمیمونه. این کل تجربه اولی بود که من از اون یور نیم داشتم. چیزی نیستش که بخوام اونقدر راجبش صحبت کنم. انیمیشنش هم همون حرفی که راجب سایلنت وایس زدم، زیباست، تمیزه و اوکیه، کاری که میخواد رو میکنه. یک سری جاها انیمیشن همینم واقعا تو مخه، ولی whatever کل مسیری که طی میکنه بادی سواب کردن و از نظر ایموشنالی چقدر قویه، همه اینا دوست داشتنی. اصلا میدونی یه نفر داره دنبال چیزی میفته که اصلا نه به یاد میاره صورتشو نه اسمشو، اصلا نمیدونه چرا دنبال یه چیزی داره میفته. همه این چیزا که به تو قول میده و نشون میده جذابه. چیز دیگه ای واقعا نمونه. نظر شما راجع به این اثر چیه؟ مثل همیشه کامنت فراموش نشه. اگر که کامنتتون پاک میشه از کلمات منفی استفاده نکنید، کلمات چیز دیگه 18 سال و بالا. اما اگرم بازم نه استفاده نکردید بازم پاک شده، ممکنه بخاطر وی پی ان اونجوری شده باشه. توی دیسکورد، تلگرام میتونید در ارتباط باشید و راجع به این اثر صحبت کنید. چیز دیگه نمونه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.